Get ready with me and my daughter. We're going to the beach and we're trying crumble cookies for the first time. I'm ready دختركم beach میریم اردیما و این قسم ایچ میکاپ نمیزنم موضوع جلدم زدیم. Sunscreen بسیار مهم است. And this is my favorite lip mask from Sigma. I love this so much. So glossy, super hydrating. یام لب ماسک مسته که از برند اورجنت هست چی اورجنت میگم سیگما است بسیار زیاد خوش هست ایگاکاش بخی خلاص شد یه بسیار آسان است که میتونی اپلای کنیم. look at that امروز دختره که میریم بیچ دیگه که ما you know what یکونه کارم من میخوام کنم یک کار سرخی داریم میزنم. Hi, good job. Put your sunscreen on. او sunscreen بسیار oh yeah, sunscreen is so important. Sunscreen glow recipe میزنم. I'm gonna take one of my favorite shades. This is strawberry cream. Yeah, come back is surkhi meizanam. Zira granga kam maqula berinera from Haribili. I love these blushes. It blends so beautifully and it brings such a beautiful color to the skin. Look at this. See how beautiful that is? Like maqul ranga ro khamik ashin kama ki surkhi. Oh, that's too much. Let me see. You see, a little bit goes a long way. Yeah, kama ki tamam riya mekana. Okay. It blended so nicely. See, chaka maqul blend shad. That's it. I'm not doing anything else. The actually not ميزانم فقط اینو میکنم و میخوام کمان که سرخی گرد داشته باشم. Okay, on this side. That's it. کریم زیت شم هیچ وقت یادتون نره. The one I love using is from Origins eye cream. This is by far one of my absolute favorite eye cream. Second, I love my Glow Recipe watermelon mist. This is gonna hydrate and feels so good on the skin. To مقبول hydrate میکنه second جالباله. That's it. Now the 9% time اینا تو زودتر مواد جلدم میزنم جلدم خوب آماده میکنم و 1% میکاپ میکنم برام که جای رفتنی باشم در غیر زو اما میکاپ لوکا ویدیو سر برای دنیای سوشال میدیا است که شما رو نشان میدم. anyway خیلی ما میریم طرف بیچ بخیر شما رو همراه خود میبریم یا که بریم سعی کنیم که چی او در پیش بیچ ما خوش دارم که بایک باسکل دوانی کنیم ما دخترکم so let's go. Okay, اول آمدیم در کوکی شاپ که بسیار زیاد تیک تاک وایرال شد. So we got our cookies. We're gonna go try. And then we're gonna go to the beach, right, baby? Yeah. We're excited. Okay, رامیالا در کلیپ دیگه براتون امتحان کنم بسیار مزه‌دار است دور از دلتون. اما که یک کلچای نرم و یک خوشمزه هست دیگه براتون چی بگم اگر امی کرامبل کوکی امی مغازه یا دکان نزدیکتون هست حتما یک امتحانش کنین. حتما یاد میکنین. هر وقت نمیگه که به خدا آدم 3000 پوند میشه. تو یک مزه‌دار است من تو برای آن دفعه. مامي جو. The last bite for you guys. Although I need to stop. That is so good. Anyway, in all taraf beach meeting بخیر که زرق salt more thing. Did you like it? I loved it. Thank you, Mommy John. You're welcome, sweetheart. I've been بخیر taraf beach. Such a beautiful day. هوای مقبول خوشایند این زیب بایکا ما دخترکم برند میکنیم and all میریم. We will ride a bike. Look how beautiful. I love mat khusharam volleyball. Okay, let's go get the bikes. Let's get singular bikes. Yes. Okay, this one is mine. That's my baby. Excited? Yeah. Yeah, me too. I love doing this with my baby girl. Okay, از بایکس خلاص شدیم بسیار خوشایند بود واقعا خوشتر شد اینالا میریم یک کمک نان گرفتیم اینالا میریم پیش آوس پیش بعد. Okay, we got some yummy chicken strips with fries. Now we're gonna go by the beach there by the water and enjoy it. What do you think? I'm excited. Yeah. That looks so good. Okay, Yeah, it does. we're just gonna eat here first and then we're gonna go. This is so good. Duras de la ton. Thank you for food, Mommy John. I love you. صفقی بچه‌ها که شام گاک مکتب است سامر اسکول میرم. So دیگر روز بس بخیر فامیلی میایم. روز خواستم امروز دخترک که مگزال تایم اسپند کنم. نام خدا بهترین آب واسطه. بهترین تایم خودم چی مادر هستین خوراکای مار کدامتون از که وقت خدا دادم در تیک تاک همیشه ضایع کنم. گیم کنم مرغ از که هوای تازه رو انجوی کنین برای از خانه‌تون بیرون برای اگه که بیچ ها یا ندارین ما در کالیفرنیا زندگی میکنیم هر گوشه و کنار ما خدا شکر بیچ و نمی جای هست جای دیدنی شما
پارککایتون برای پیشای خانهتون برای مقصد از خانه بیرون برای این که دقیقه هوای تازه بگیرین برای مایند منتالیتی برای مایند خوب است. چه فایده که صبح داشتم بشینی پیش تلفن اینترنتی ها you know right we're having a great time دور از لکتم از نان خلاص شدیم منال یک چند دقیقه میریم پیش بر اونجا سکنی که چقدر خوب است اینا خارجی هم بسیار خوشم میاد خورد کلانش پیر جوانش بیرون هستن ساعت خود تیر میکنن صبح تا شام برای مایند خوب است you know we love the beach بهترین چیز در دنیا بحر است خراب پیش بحر بیا بشی قدر برای مایند خوب است برای مغز آرام میکنه راحت میشدم سکنی It feels so good today. خدا شکر. اینه میشه که یک چند دقیقه هستیم باز میریم بخیر. Hi. So nice. I love skincare day. تنها وضعی جلدم sunscreen مثلا میکمک سوختی کار ویدیو زدم. I love how the sun is beaming. خوش دارم که همه پاکس بریم باشه. میکاپ چیزا زیاد نیست. This is my favorite gloss. Okay, ما دیگه خلاص شدیم بخیر میریم. اینمی پیشتر از بیچ اومدیم واقعا اینقدر خوش گذشت اینقدر ساعت ماتی شد اینقدر ضرورت داشتیم چون ایت زندگی اینقدر تیز از پیش انسان میره اینقدر زود اولادکای ما روز به روز نام خدا جوان کلان شده میره ما شما روز به روز پیش شده میریم بخیر خوبی هم شاید واقعا برای ما اول این خانه و زندگی اولادکایم شوهرم همین چیزا برای ما مهم است باز بعد از دنیای سوشال میدیا ما که کار بارم سر کارم کردم میکم از کاملا شما شریک میسازم یا برای کمپانی کار میکنم این دوم است سیست اگر من امروز تصمیم داشتم براتون چند میکاپ لوکال برای این تر کنم ولی امی که دخترکم گفت باورتون میام کل چیزا ماندم بچه‌کم یک چند وقت سمر اسکول میره بخرم برای خودک ساعت شیر میشم یک تفریح برای خود بچه‌کم میباشه نگم وقت سمر اسکول برای چند ساعت میره اینا دخترکم مثلا مصروف هستم در خانه اگه در خانه نباشیم بیرون میکشم شه دلشون تکه میشه از خودم همچنان و امی راستی که امی اولادای ما شما قدر زود کلان میشه خورک عزیز واقعا امی هر دقیقه و هر ثانیه امرای اولادکایتون بگذارن ضرور نیست که بیچ و باسیکل باشه یک پارک کدش قدم بزنین بسیار این مثلا 10 ساله 11 ساله دخترک ما 11 ساله است بسیار یک رول است یک بسیار چیزا را اولاد سوال می داشته باشه چه دختر باشه چه بچه این کار مادر است که برای اولاد بفهمونه یعنی نزدیک شدن برای اولادتون بسیار رول مهم داره برای آینده خودتون و برای آینده اولادتون و نمی‌خواد اولادتون براتون اعتبار می داشته باشه که تون هم شریک هم چیزای زندگی خودم میسازن تا آخر یا آخر ترک نمیمونن سو برای بسیار رول مهم این اولادکای مثلا خدا شکر از آن با شکر میکشم و ما میخوایم که یک مثبت انرژی و یکی دیگر موتیویت کنم دیگه دوستکای ما ببینید دقیقاً دلتون نگذره چه میگم شما مثلا دل یک دل کنین بکسکتون رو بگیرین بخزن برای این پارک برین واک کنین قدم بزنین برای مایندتون قدر مفید است قدر فایده داره خوراکای که در خانه شیشتن از صبح تا شام یا خصوص کسایی که پیش تلفن شیشتن صبح تا شام مثلا گیم میزنین چیزا هیچ به درد نمیخوره باور کنید هیچ آینده خوب نداره شما تایم خودتون و وقتتون رو ضایع میکنین یا کار کنین یک چیزی که آینده خوب داشته باشه چی مثلا اینکه اولادایتون هستین در خانه هستین بیرون میگردین بهترین چیز بیرون رفتن بهترین چیز جیم رفتن بهترین چیز خودتون خودم خوب نگاه کردن خوش نگاه کردن باور کنید که روز بعدتون هم که بیاید هیچ کس به دردتون نمیخوره غیر خودتون فامیلتون داخل خانهتون سو یا اینو میخواستم براتون شریک بسازم باز بخیر امروز مثلا ترا یک چند میکاپ لوکای ساده تیز چند رقم برای عید بخیر تر میکنم منتظر باشین دیگه بازم در جای گوشیتون هستین خوش آرام باشین امروی فامیلکایتون تنها خواستم این نظر خودم میگه چی میگه ایدی خودم برای شما شریک بسازم چون نام خدا زیاد دخترها و خانم‌ها جوانا و اینا مر سعی میکنن که مایندتون اما تو تازه و فرش نگاه کنین اولین کار میکنین من چیز دیگه خودم میکنم امی صبح از میخوام که میخزن درو که تلفنتون در اینترنت نری نه در تیک تاکش نه در اینستاگرامش نه دیگه حداقل یک ساعت وری از میخوام که خیزن خودم مصروف دیگه چیزا کنین ما که میخوام اول تلفن مسات اولادار تا تار میکنم بچه یک مخصوص که مکتب میره خب که یک ساعت تیر میشه باز بالا زود تلفن میام که کارای ما پیش برم میگم چیزا رو پست کنم دیگه به خاطر که مایند آدم بسیار تازه میباشه کتاب خواندن بهترین چیز است از طرف صبحی وقت یا جیم رفتن اولاد کار مثلا اگه خورد از حال رخصتی هست از خانه خودتون جیم ورک اوت کنین یا مثلا بیرون قدم زدن شتکایتون در پارک ببرین یعنی زیاد چیزاست که انسان اگه بخواد بکنه به خاطر منتال خود به خاطر صحت خود و به خاطر فکر و آرام مفکوری خود این چیزا رو آدم بکنه دیگه anyway خلاص سوال چیز داشتین زیر کامنت بدین بخیر براتون ویدیو سرچ کار میکنم و میکاپ لوکایی که برای عید خواستین یا میخواین بخیر سرچ کار میکنم فقط به مگزر یک تایم بدین چون اینو میاله که ما بچه‌ها کم از مکتب آوردیم دیگه که کار باز بیرون میکشیم پارک میریم میریم هر از یوم مصروف هستم باز این دیگه شب هستن اون چاش دست مقصد مسئولیت‌های داخل خانه زندگی زیاد هستم ولی کوشش میکنم اگه برای میتونم نمیتونم مثلا معذرت میخوام ببخشید ویدیوهای سابقه مگزر سعی کنین چند ویدیو پایین برین حتما یک میکاپ لوکایی که بدلتون باشه سعی کنین آسان است بر لباس میخوانم دیگه بازم وقت خوش I love you guys so much تا دیگه کلیپ بخیر bye